دستگاه حفاری کاساگرانده سرپرست ماشین‌آلات استاد یوسف. استاد یوسف سلام. خوب هستید؟ خسته نباشید. قربونت. استاد یوسف توضیح ما میدید چی شده داستان؟ والا بعد از اینکه بارگیری شده بله. باز دستگاه آوردیمش اینجا دوباره مونتاژ تا آوردیمش کل سیستم هیدرولیکش خوابید. احسن. یعنی همه چی از کار افتاد. درود بر شما.